عشق چیز عجیبیه. هر کی قد خودش سوخته تو این آتیش، یکی صداش بیشتره و یکی بی صدا. این آتیش گر میگیره آقا. چیزی بی دلیل نمیسوزه. حالا بهم بگو ببینم چی به همه ریخته. درگیر یه وضعیت پیچیده‌ای شدم. نمیفهمم این بشر نمیدونه که اگه قرار باشه با آبروی من بازی کنه پای زنش وسطه. گاهی زمین بازی بزرگتر از اندازه آدم هست. حواسشون نباشه میشن گوسفند قربونی. این ناخون انداختن زیر یه زخم چرکی ناسوره که دردش از اولش خیلی بیشتره. جبرت رو صدر. من هر چی دارم از شما دارم. تو پسر خوششانسمون تو بودی. خبر دارم با عروسی که از بنقاب زدی خوشه. مهتاب چی کار است این وسط؟ میتونی یه جوری هواییش کنی؟ خیلی وقت پیش منتظر بودم بیای. این بازی داره جایی میره که نباید. هر زندگی بالاخره یه روزی تموم میشه. تو هم که نویدو داری. مهتاب چه باش تو این بازی باشه چه نباشه، واسه من دیگه اون آدم ثابت نیست. مشکل حامد عاشق شد. اصلا این دختره ارزششو داره تو انقدر خودتو داری با آب آتیش میزنی. آقای قاضی خواهش میکنم به اظهارات من توجه بفرمایید. بعد 14 سال دوباره اتفاق مشابه میفته. ببین من مطمئنم دختره یه ریگی به کفشش بوده. آدم زندوز اسم هر کی رو یه چیزی میذاره. از همون روزی که عاشقت شدم غرورتو خیلی دوست داشتم. با تو هم عاشق شدی؟ من هیچ وقت نمیفهمم تو چی میگی. این همه نفرت خفت میکنه نوید. آقا نوید، یه آتیشی واسهتون درست کنم که روزی 100 بار آرزو کنین همون موقع قالش کنده شده بود. خلاص برم با همون بازی میکنم. تو پولتو بگیر. دختر دقیقاً همون کاریو کرد که شما میخواستید. این طبیعیه که ترسیده باشی بچه. انقدر به من نگو بچه. چی داری میگی این وسط؟ حامد از خدا فقط یه چیز بخوا، این که نبینم دست تو با این عشقیا تو یه کاسه بوده. دوست داشتن تو برام بیشتر از درد با خون بوده. نوید. گناه فرشته همه جا یکی نیست. هیچ کس نمیدونه آخرش چی میشه.